توی این ویدیو قرار بریم سراغ یکی از مهمترین تجهیزات سفر و کمپینگ، یعنی کوله پشتی. چه کوله‌ای بخریم که هم راحت باشه هم سالها برامون کار کنه؟ سلام، من امیر هستم و به کانال دنیای بدون مرز خوش اومدید. اگر ویدیو وسایل ضروری سفر رو دیده باشید، اونجا قول دادم هر کدوم از وسایل رو جداگونه با هم بررسی میکنیم. این ویدیو مربوط به کوله پشتیه. البته چند تا نکته خیلی مهم رو هم میگم که برای افزایش طول عمر کوله پشتیتون خیلی مفیده. بریم سراغ این که یک کوله پشتی خوب چه ویژگی و خصوصیاتی باید داشته باشه. حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعد رو از دست ندید. کوله اول از همه باید جنس پارچه خیلی خوبی داشته باشه. هم انعطاف پذیر باشه تا خیلی راحت وسایلتون رو داخلش جا بدید، هم در مقابل رطوبت و آب مقاوم باشه. البته بعضی از کوله هایی که میخرید خودشون کاور ضد آب دارن، ولی اگر 1% نداشت حتما براشون تهیه کنید. نکته بعدی برای کوله پشتیتون اینه که تسمه های خیلی خوبی داشته باشه، همینطور اسفنج های نرم با قفل های خوب و با کیفیت، و اینکه قابلیت ریگلاژ داشته باشه تا بتونید خوب تنظیم کنید که روی استخوان لگن بیفته تا فشار مضاعف روی شونه، کمر و یا ستون فقرات شما وارد نشه. در مورد قفل باید بگم که باید هم محکم باشه و هم نباید خیلی خشک باشه که زود بشکنه. موضوع بعدی که باید بهش توجه داشته باشید حجم کوله است. نسبت به روزهای سفری که در پیش رو دارید، شما حجم کوله‌تون رو انتخاب میکنید. طبقه بندی حجم کوله پشتی به طور خلاصه اینه: کوله پشتی های 15 لیتر و کمتر برای کوهپیمایی های معمولی یک روزه کاربرد داره. کوله های بین 25 تا 40 لیتر برای سفرهای یک روزه ولی برای استفاده در تمام فصول. کوله پشتی های بین 40 لیتر تا 65 لیتر برای سفرهای 2 یا چند روزه و کوله پشتی های 65 لیتر به بالا برای استفاده در سفرهای چند روزه برای استفاده در تمام فصوله. منظور من از تمام فصول اینه که خب حجم وسایل و لباسی که حمل میکنید در سفرهاتون در فصل گرما و یا زمستان متفاوته. دو تا نکته میخوام بگم. وزنی که داخل کولتون میذارید بیشتر از 1/3 وزن خودتون نباشه. یعنی اگر 60 کیلو وزن خودتون هست، وسیله‌ای که داخل کوله میذارید بیشتر از 20 کیلو نباشه. یا حتی اگر بدن ضعیفتری دارید، حتی 1/4 وزن خودتون توی کولتون وسیله بذارید. نکته بعدی این که موقع خرید کوله پشتی از رنگ‌های روشن استفاده کنید تا در مواقع اضطراری راحت دیده بشید و بتونن بهتون کمک کنن. و نکاتی که قولش داده بودم برای افزایش طول عمر کوله پشتیتون: از حمل وسایل تیز و شکننده داخل کوله پشتیتون خودداری کنید. مواد مایعی که همراه خودتون در سفر دارید مثل روغن یا مایع دستشویی حتما خیلی خوب آب بندی کنید تا نشت نکنه. در زمان استراحت حتما کولتون رو در جای خشکی قرار بدید و حدالامکان به سمت خورشید تا اگر رطوبتی داره خشک بشه. کولتون رو داخل لباسشویی نندازید چون خاصیت ضد آبیش رو از دست میده. به جاش با آب و صابون به صورت دستی بشورید و به هیچ عنوان کنار آتیش خشک نکنیدش. بعد از سفر کوله رو کامل خالی کنید، خشکش کنید و اگر جایش کثیف شده تمیز کنید و چک کنید که جایش آسیب ندیده باشه. حتما از کاور کوله پشتی استفاده کنید چون هم مانع نفوذ رطوبت و آب به کوله پشتیتون میشه، هم از آسیب به کوله‌تون جلوگیری میکنه. من خودم چون روی وسایلم مخصوصا کوله پشتیم خیلی حساسم، 2 تا کاور روی کولم میکشم. کوله رو قبل از سفر کامل چک کنید که در طول سفر به مشکلی نخورید. نکته آخر همین که سوار هر وسیله نقلیه‌ای میشید و کولتون رو میذارید مراقب باشید که در جای خیسی نذارید و وسیله نوک‌تیزی اونجا وجود نداشته باشه. خب این کوله های برند و معروف این خصوصیات رو دارن و در مقابل قیمت بالاتری هم دارن. البته ارزش هزینه کردن رو دارن به خاطر اینکه مستقیما با سلامت جسم شما سر کار دارن و اینکه طول عمر بالاتری هم دارن.
البته من اینجا نیستم که برند خاصی رو بخوام تبلیغ کنم. این ویدیو برای اینه که با میزان بودجه‌ای که دارید با کیفیت ترین و بهترین انتخاب رو برای کولتون داشته باشید. 2 تا نکته بگم و ویدیو رو تموم کنیم. نکته اول تفاوت بین کوله طبیعتگردی و کوهپیمایی. تفاوت اینا خیلی نیست، فقط اینکه در کوله های طبیعتگردی جیب های بیشتری تعبیه شده برای طبقه بندی بیشتر وسایلتون و دسترسی آسان‌تر. و نکته آخر در مورد تفاوت بین کوله پشتی زنانه و مردانه. تفاوتشون در اینه که در کوله پشتی های خانم ها طول بیشتری دارند، بند کوله نزدیکتر به هم هست و کمربند باریکتر با قوس بیشتر هست که وقتی بسته میشه قشنگ روی کمر و روی استخوان لگن قرار بگیره و روی بدن فیکس بشه. خب ویدیو مربوط به کوله پشتی تموم شد. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید و اگر سوال و نظری دارید در کامنت ها با ما در تماس باشید. حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی ما رو هم ببینید. تا ویدیو بعد.